بزم شاعران. زیر نظر مهدی سهیلی. سلام بر شنوندگان سخنشناس و ارجمند بزم شاعران. امیدوارم روز خوشی را آغاز کرده باشید و در هر جا که هستید با توجه کامل برنامه دلخواه خود را بشنوید. پیش از شروع برنامه لازم است مطلبی را به استحضار شما برسانم. این مطلب آن است که عده زیادی از تهران و شهرستانها تقاضای شرکت در بزم شاعران را داشتند. تمنا دارد کسانی که در کار شعر طبعی دارند فقط شعر و نشانی خود را برای برنامه بزم شاعران بفرستند تا اگر مورد پسند بود از گوینده آن دعوت به عمل آید. بیش از این شنوندگان صاحب دل را در انتظار نمیگذارم و به معرفی شاعران این هفته میپردازم. در این هفته 4 شاعر ارجمند در این بزم شرکت دارند که عبارتند از خانم منیر طاها و آقایان ابوالحسن ورزی، ابراهیم صهبا و حسین سرفراز. گویندگان بزم آقایان رضاییان و امیر نوری و هنرمندان آقایان فرهنگ شریف و کوروش سرهنگزاده هستند. تهیه برنامه هم به عهده آقای عبدالحسین فهیم است. خب مثل اینکه قاعدتاً باید از خانم شروع کنیم. خانم طاها، همه جا خانم ها مقدم هستن. شروع بفرمایید. خوشبختم که در روزهای آخر اقامتم در تهران در بزم شاعران شرکت می کنم و شعر کوتاهی برای شنوندگان شما بعد از این ارجمند. بزم خانم قصد مسافرت داری؟ بله. خب خیلی خوشوقتیم از زیارتتون و مشتاق شنیدن شعرتون هستیم. خیلی متشکرم. شعر کوتاهیه و آخرین شعر منه. عهد دوباره. عهد دوباره. بسیار خوب. اگر بار دگر عهدی توان بست، بیا آن عهد را با هم ببندیم. بیا در پای یکدیگر بگریم، بیا بر روی یکدیگر بخندیم. چو آن آتش پرستان دست در دست، بیا سر سوی آتشگاه آریم. بدین بار دگر پیوستگی ها، اهورا را ستایش ها گذاریم. اگر از آن شررها کورسویی هنوزت در دل و در سینه باقی است، بیا آن کورسو را شعله‌ای ساز که ما را آتش دیرینه باقی است. بیا غمهای خود با هم بگویی که اندوهی فراوان در دل ماست. بیا با هم بسوزیم و بنالیم که سوز عشق در آب و گل ماست. خب آقای ورزی، نوبت سرکاره که اگر خاطره‌ای دارید، قصه‌ای دارید، صحبتی دارید بفرمایید و بعد بریم بر سر شعرتون. عرض کنم که زندگی شاعر همش خاطره است. در اینکه بقیده من شاعر معمولا در گذشته زندگی میکنه و با خاطره گذشته هاش همیشه سرخوشه، ولی من متاسفانه خاطره های جالبی که الان بتوانم برای شنوندگان عزیز در اینجا نقل بکنم ندارم، جز یک موضوع تلفنی که این مبتلا به همه مردم هست و چون ممکن است که بعضی ها که عادت به مزاحمت دادن به وسیله تلفن دارند با شنیدن این داستان دست از این شیوه ناخوشایند خودشون بردارند، من این داستان رو نقل میکنم. خواهش میکنم. یک جوانی مرتب به منزل ما تلفن میکرد و هر کس گوشی رو برمی داشت این با صدای مبدل شروع میکرد به
حرفای ناخوش و گاهی رکیک زدن و به محض این که نوبت جواب میرسید گوشی تلفن رو میذاشت و قطع میکرد. اتفاقا یک روزی عمه من اون روز آنجا بود و از این تلفن ها که مکرر شد، چون این آقا عادت داشتش که هر وقت تلفن میکرد 3-4 بار یا 5-6 بار پشت سر هم تلفن میکرد. ایشون از خواهر من که گوشی رو برداشته بود و اون حرفای ناخوشایند رو شنیده بود خواستش که بعد از این اگر بلافاصله تلفن کرد گوشی رو به عمه من بده و ایشون رو تعذیب بکنن. اتفاقا بعد از 2-3 دقیقه زنگ تلفن صدا میکنه و عمه ما هم گوشی رو برمیداره و بدون اینکه صبر بکنه تا اون جوان شروع بکنه به حرفای خودش زدن، چون هم تو که عرض کردم اون مهلت نمیداد، همین که گوشی رو برمیداشت مثل این که در انبان خودش یه مش الفاظ رکیک داشت اینها رو میگفت و گوشی رو میذاشت. عمه ما به اصطلاح برای اینکه حقه رو به او زده باشه و مجال صحبت به او نداده باشه به محض اینکه گوشی رو برداشت شروع کرد به پرخاش کردن و به اصطلاح تعذیب این جوان و مدتی عرض کنم بزرگتون که سخنان درشت و خشنی بی گفت و اون بیچاره هم هرچی میخواست وسط عرض کنم که سخنان آتشین عمه من مجال صحبت پیدا بکنه این مجال نمیداد. خوب عرض کنم بزرگتون که یه 4-5 دقیقه این بابا رو به باد فحش کشید و گوشی رو گذاشت. بعد 2 مرتبه و پلیس تلفنم قطع کردن که این حالا یه نیم ساعتی چون مکرر تلفن میکرد این مدت بگذره و بعد 2 مرتبه تلفن رو وصل کنن و جریان عادی رو به خودش بگیره. بعد از نیم ساعت که تلفن رو متصل کردند دوست دیرینه من آقای صحبا شاعر معروف که حالا اینجا تشریف دارن گوشی رو برداشتن. بعد معلوم شدش که این مرتبه این آقای صحبا بوده که می‌خواست ما تلفن کنه و خلاصه تیر رو اینجا عوضی پروندن و به شکار نخورده. و بعد اون کلمات به اصطلاح خشن و درشت هم نصیب دوست عزیز ما آقای صحبا شده که مایه اسم آقای بود، اشکال نداره، اسم آقای صحبا رو آوردید. اتفاقا در بزم‌های گذشته در 2 جلسه آقای ورزی آقای صحبا به بزم ما آمدن، یعنی با هم نبودن و امروز فرصتی مناسب شد که آقای ورزی آقای صحبا نوعاً مناظراتی با هم دارن. تقاضا میکنم یکی از اون مناظره ها رو اگر خاطرشون هست بفرمایید. آمادگی دارید آقای صحبا؟ اصلاح میکنم آقای ورزی بفرمایید. آقای ورزی خواهش میکنم عرض کنم که دیوان آقای صحبا که منتشر شد خب بنده مطابق معمول یک شعر شوخی ساختم برای ایشان و یک شعر جدی و حالا چون صحبت از مناظره و شوخی هست اون شعر شوخیش رو میخونم. بنده ساختم که با باده فروش کوی گفتم یارا چیزی به گرو ستان و میده ما را از خیش مرا براند و جامم بشکست دادم به گرو چو دفتر صحبا را. این دنبال همون شعر حافظ که سالها دفتر ما در گرو صحبا بود. خب آقای صحبا جواب ندادن؟ چرا ایشون جواب بسیار خوبی دادن. عرض کنم که گفتم که آقا گرو دهنده هم شرطه تا که گرو بذاره. دادی به گرو تو دفتر صحبا را تا باده ز می فروش گیری یارا جام تو شکست چون که نام تو شنید شرمنده خود و خجل نمودی ما. بسیار بسیار خوب. خب حالا از شوخی بپردازیم به بیان احساس و شعر جدی. مسئله به اصطلاح ارشدیت سنی رو هم رعایت می‌فرمودید. بنده مثل اینکه بعد آخر از همه شعر بخونم. من خیلی از همین دلیل جناب همین جدا به همین دلیل من خیلی مای ورزی شما بزرگتره. حتما. بله پس من یه غزل میخونم. من که از عشق تو آرام دل و جان خواستم از بلا آسایش و از درد درمان خواستم. همچو شبنم حسرت نابودی خود میکشم بوسه ای گر از تو ای خورشید تابان خواستم. گرد بادم سرنوشت من همان آوارگی است کی برای این سر شوریده سامان خواستم. آفرین. آن نهال گلشن افروزم که در گلزار عشق ریخت بر من آتش از ابری که باران خواستم.
شعله برقی شد و در خرمن جانم گرفت. قطره اشکی که از ابر بهاران خواستم. ای خدا، چون صبح روشن از کجا تابیده است؟ آن که من در خلوت شبهای هجران خواستم. حیف باشد گر شوی مهتاب هر ویرانه ای. من تو را چون شمع پنهان در شبستان خواستم. رنگ از خونابه دل شد چو گل پیراهنم، تا تو را چون شبنم اشکی به دامن خواستم. دیگر از آشفتگی ها می گریزم همچو موج، من که در دریای دل پیوسته طوفان خواستم. خب بیان شعر دومتون رو واگذار میکنیم با آقای رضاییان. با کمال خیلی خوشحال میشم. آقای شریف. بله به شرطی آقای شریف هم همراهی بکنه. دیدم او را ای دریغ، در نگاهش آشنایی مرده بود. در ته چشمان دردانگیز او، در ته چشمان دردانگیز او شعله عشق و هوس افسرده بود. در نگاه سرد و خاموشش نبود برق عشقی یا شرار کینه‌ای. پیش چشمم بود و من محروم از او، پیش چشمم بود و من محروم از او، همچو عکسی بود در آینه. آفرین آفرین، خیلی مضمون شد، خیلی خوب. وای بر من، وای بر من، این دلارام من است، این که چون بیگانه می‌بیند مرا. وای بر من، این دلارام من است، این که چون بیگانه می‌بیند مرا. بیندم از دور و پنهان می‌کند، یا چون ناپیدا نمی‌بیند مرا. نازنین من گر این دیر آشناست، از چه رفت از خاطرش سوگند او. چشم گر آن چشم و لب گر آن لب است، پس چه شد آن اشک و آن لبخند او. به به به. این همان گیسوی مشکفشان اوست. وای، پس آن بوی عشق‌انگیز کو؟ این بر و بازو گر از آن دلبر است، شور آن آغوش آتشخیز کو؟ این لب میگون اگر لبهای اوست، این لب میگون اگر لبهای اوست، پس چرا مستی نمیریزد از او؟ آرزوی بوسه گر دارد هنوز، پس چرا آتش نمیخیزد از او؟ خیلی خوب. ای خدا،
ای خدا این سردی و بیگانگی دلشکن‌تر از دل آزاری نبود. این سکوت سرد و جان فرسای او بدتر از فریاد بیزاری نبود. گر نوازش رفته بود از چشم او یک نگاه سرد و سنگین هم نداشت. بر لبش گفتار شیرین گر نماد تلخی دشنام و نفرین هم نداشت. بسیار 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 خوب. چهره از برگ گل نازکترش، چهره از برگ گل نازکترش هیچ چیز از دلبری ها کم نداشت. لیک خالی بود جای اشک عشق، گل همان گل بود و این شبنم نداشت. زاده رویای من بود این که رفت، زاده رویای من بود این که رفت. نازنین من چنین بدخو نبود. این که خاموش از کنار من گذشت سایه او بود اما او نبود. خب حالا نوبت میرسه به آقای ابراهیم خان صهبا. چند سال پیش وقتی دیوانم چاپ شد شعری در اونجا دارم به نام ابر سپید. این از زندگی عادی ماها الهام گرفته شده، چون متاسفانه خیلی اشخاص هستن که اینها ابر سپیدن، یعنی اون مثل معروف عامیانه که میگن ابر باش و مبار، یعنی ظاهر ابری دارن ولی بخشندگی و بارندگی ندارن. بنده از این موضوع الهام گرفتم و شعری به نام ابر سپید مال چند سال پیش ساختم و خواهش میکنم که آقای نوری این رو، چون من صدام خوب نیست، ایشون بخونن. خواهش میکنم. تو آن آسمانگرد ابر سپیدی که هرگز کسی از تو باران نبیند. خرامان کنی جلوه بر بام گیتی ولی از تو کس غیر هربان نبیند. تو را چهره پاک است و شفاف و روشن که پشت تو خورشید تابنده باشد. نتابد ز تو هیچ نور امیدی لبت گرچه دائم پر از خنده باشد. به صد آرزو دوخته چشم بر تو بسی خام طبعان و امیدواران. بخندی تو بر این همه ساده روحی که از این ابر دارند امید باران. بسیار خوب. کشیدند خلق انتظار فراوان که باران رحمت بر آنها بریزی. هنوز است بر آسمان دست آنها که تو نرم نرمک
ز میدان گریزی. تو را از ره دور بس جلوه باشد که دریای نوری و کوه وقاری، ولی چون ز نزدیک آیی به جولان چنان خرمن پنبه گرد و غباری. من از جان هواخواه ابری سیاهم که باران دهد گرچه غرنده باشد. من از جان هواخواه ابری سیاهم که باران دهد گرچه غرنده باشد. به رغبت کشم منت رعد و برقش که تار و دژم لیک بارنده باشد. تو آن آسمان گرد ابر سپیدی که هرگز کسی از تو باران نبیند. خرامان کنی جلوه بر بام گیتی ولی از تو کس غیر حرمان نبیند. خیلی خوب. همانطور که در آغاز برنامه اعلام شد، خواننده خوش صدا و نوازنده شیرین پنجه ما آقای سرهنگزاده و آقای شریف هستند و حالا میخوام ببینم که آقای سرهنگزاده برای برنامه بزم شاعران چی آماده کردن. دوست عزیزم آقای فرهنگ قبلا من گفتم امروز دلم میخواد دشتی بخونی. دشتی؟ بله، حالا یه مایه بگیرن. خب شعری که میخونید بفرمایید، چون بزم شاعران باید شاعر تصنیف و ترانه رو بشناسیم. امروز یه آهنگی میخونم که برای اولین مرتبه با صدای من پخش میشه و اسمش قصه آشنایی خانم سیمین بهبانی. شعرشو سرودم، آهنگش هم از آقای مهندس همایون خرم. آقای شریف، آقای بیداری رو همراهی میکنم با شما مثل بله بله.
از من ای هستی من دور مشو، می من مستی من دور مشو. رشته عمر منی، جان منی، عشق من، دین من، ایمان منی.
عزیز من وای وای پس مرا یکه و تنها مگذار، مست افتاده از پا مگذار، جای وای یا جانوی. نه بر لبم قصه آشنایی، نه در شبم جلوه روشنایی، نه مرا زین قفس رهایی. نه بر لبم قصه آشنایی، نه در شبم جلوه روشنایی، نه مرا زین قفس رهایی. نه دست کس بر سر من، نه باده در ساغر من، وای تنها چه کنم با غم ها، چه کنم شب جدایی. نه دست کس بر سر من، نه باده در ساغر من، وای
تنها چه کنم با غم ها، چه کنم شب جدایی. حدیث عشق بی پروا را، شکایت غم شب ها را، حکایت دل رسوا را با که گویم. نه شور انتظاری در دل، نه شوق روی یاری در دل، شکفته همچو خاری در دل آرزویم. بگو که آن آتش خوی من چرا رفت از کوی من، که از شرر سوزان تر شدم، جدا از او خاکستر شدم. حدیث عشق بی پروا را، شکایت غم شب ها را، حکایت دل رسوا را با که گویم. نه دست کس بر سر من، نه باده در ساغر من، وای تنها چه کنم با غم ها، چه کنم شب جدایی. نه بر لبم قصه آشنایی، نه در شبم جلوه روشنایی، نه مرا زین قفس رهایی، نه مرا زین قفس رهایی. آقای سرفراز، شما خور ساکت نشستید و حق این است که بعد از صدای گرم آقای سرهنگزاده و اون تار شیرین و پرشور آقای شریف شما بر سر شور بیایید و صحبتی بکنید و شعری بخونید. یه خاطره چیز بفرمایید. عرضم به حضورتون در محفلی که سخن از شعر و موسیقی هست بهترین کار اینه که آدم ساکت بشینه. با قول معروف میگه سکوت هم میخوره. نه حالا دیگه، حالا به سخن شعر هست. شیرازی که بی خاطره نمیشه، باید خاطره بپردازید. والا سن و سال ما اجازه نمیده که خاطره داشته باشیم. خیلی خوب، پس شعرتون بفرمایید. این است که 2 شعر انتخاب کردم که با اجازهتون یه دونش خودم میخونم، یکیشم خواهش میکنم از دوست عزیز آقای رضاییان. با کمال میل. شعری که خودم میخونم اسمش هست خطا.
خطایی اگر رفت از ما ببخش، که ما دفتر زندگی بسته ایم. رها کرده دامان آمال خیش، سر آورده در زیر پر خسته ایم. فراموش کن ای خطا دیده یار، کسی را که پیوند یاری گسست. که طرح دگر دست تقدیر ریخت، که باد خزان شاخ رویا شکست. فراموش کن آنچه بود و گذشت، همه خنده ها، بوسه ها، رازها. فراموش کن روزگاری که رفت، همه گریه ها، سوزها، سازها. که راهی دگر شد مرا سرنوشت، به پیشانیم نیست نور امید. در آن ره که بودیم شب بود و شب نتابید خورشید صبح سپید. کنون در ورای کهن کوه دور غنوده است شهری به دامان دشت، که بر سینه‌اش سینه‌ای می‌تپد، که او را و من شد یکی سرگذشت. ولی از تو و از گذشته دریغا که خشکیدان تازه کشت. دریغا که از هم جداییم و باز ورق می‌خورد دفتر سرنوشت. آقای رضاییان بفرمایید ببینم عنوان شعر دوم آقای سرفراز چیه؟ دو دنیای جدا. بسیار خوب. بله عنوانش این است. بفرمایید. از دو دنیای جدا بودیم، از دو دنیای جدا بودیم، هر دو در دنیای خود تنها. با غم پنهان گداز خویش خو گرفته آشنا بودیم. هر دو می جستیم دست گرم یک پیغام، اما قاصد با در پیامی داشت. قسمت ما ای دریغا بی نصیبی بود. از دو دنیای جدا بودیم، از دو دنیای جدا بودیم و در یک لحظه مغموم. از دو دنیای جدا بودیم و در یک لحظه مغموم، چشمهای مست سرشارش قصه هایی خواند. از دو دنیای جدا بودیم، از دو دنیای جدا بودیم و در یک لحظه مغموم، چشمهای خسته از دردم قصه هایی خواند. قصه پاییز زود آغاز دیر انجام، قصه شبهای سرد بیکران فرجام. از دو دنیای جدا بودیم، از دو دنیای جدا بودیم و در یک لحظه مغموم، خود نمیدانم چه ها بگذشت تا که دست سرنوشت کور رشته های قصه ما را به هم پیوست. آشنا گشتیم، روزها با یادها اندیشه ها بگذشت. عشق ما چون بوته های وحشی شب بود،
عشق ما چون بوته های وحشی شبو در زمین سینمان رویید. گوش هامان را نوازش های عطرآمیز یک پیغام چون شراب کهنه‌ای نوشید. با غم هم آشنا گشتیم، با غم هم آشنا گشتیم، قصه هامان را برای یکدیگر گفتیم، شعرهای زندگیمان را برای یکدیگر خواندیم، والگی شوریدگی کردیم، خود همه مستی شدیم، آشفتگی کردیم، عاشقی کردیم، خود نمیدانم چه ها کردیم. هرچه کردیم ای دریغا، در تمام لحظه ها و روزها سایه مرموز دیواری خانه ما را جدا می کرد. بین ما دست کسی، آن کس که با او سالها پیموده راهی، دانه تلخ جدایی کاشت. با هم امروز آشنا هستیم، با هم امروز آشنا هستیم، با غم هم آشنا هستیم. اما جویبار این پیام تلخ با سبکباری و آرامی در کویر سینمان جاری است. این پیام این است، سرنوشت این است. آشنا بودن، جدا بودن، ای دریغا، سرنوشت این است. آشنا بودن، جدا بودن. بنده هم امروز شعری میخوانم و آن را به موجودی تقدیم میکنم که برای همه ما گرامی است. این موجود عزیز مادر است. او فرشته است که گریان می شود تا ما بخندیم، به پیری می گراید تا ما جوان بمانیم، مویش به سپیدی می نشیند تا ما سپید بخت باشیم و از پای می افتد تا ما به پای خیزیم. من آرزومندم کسانی که سایه رحمت خیز مادر بر سرشان هست این شعر را بشنوند و بیش از پیش قدر این موجود خدایی را بدانند و اگر خدای ناخواسته در دل مادر رنجی آفریده اند با شتاب به عذرخواهیش برخیزند. حالا از آقای شریف خواهش میکنم که بنده رو کمک بکنند در خوندن این شعر. خواهش میکنم. مادر مرا ببخش، فرزند خشمگین و خطاکار خویش را. مادر حلال کن که سراپا ندامت است. با چشم اشک بار ز پیشم چو می روی، سر تا به پای من غرق ملامت است.
هر لحظه در برابر من اشک ریختی، از چشم پرملال تو خواندم شکایتی. بیچاره من که با همه اشک‌های تو هرگز نداشت راه گناهم نهایتی. مادر مرا ببخش، تو گوهری که در کف طفلی فتاده ای. من ساده لوح کودک گوهر ندیدم، گاهی به سنگ جهل گوهر را شکستم، گاهی به دست خشم به خاکش کشیدم. صد بار از خطای پسر اشک ریختی، اما لبت به شکوه من آشنا نبود. بودم در این هراس که نفرین کنی، ولی کار تو از برای پسر جز دعا نبود. بعد از خدا، خدای دل و جان من تویی، من بنده‌ای که بار گناه می کشم به دوش. تو آن فرشته‌ای که ز مهرت سرشته اند، چشم از گناه کاری فرزند خود بپوش. ای بس شبان تیره که در انتظار من فانوس چشم خیش به ره برفروختی. بس شامهای تلخ که من سوختم ز تب، تو در کنار بستر من دست بر دعا بر دیدگان مات پسر دیده دوختی. تا کاروان رنج مرا همراهی کنی، با چشم خواب سوز چون شمع دیر پای هر شب گریستی تا صبح سوختی. شبهای بس دراز نخفتی که تا پسر خوابت به ناز بر اثر لای لای تو. رفتی به آستانه مرگ از برای من، ای تن به مرگ داده بمیرم برای تو. این قامت خمیده در هم شکستت گویای داستان ملال گذشته هاست. رخسار رنگ رفته و چشمان خسته ات ویرانه ای ز کاخ جمال گذشته هاست. در چهره تو مهر و صفا موج میزند، ای شهره در وفا و صفا می پرستمت. در هم شکست چهره تو معبد خداست، ای بارگاه قدس خدا می پرستمت. مادر، من از کشاکش این عمر رنج زای بیمار و خسته جان به پناه تو آمدم.
دور از تو هرچه هست سیاهیست، نور نیست. من در پناه روی چو ماه تو آمدم. مادر مرا ببخش، فرزند خشمگین و خطاکار خویش را مادر حلال کن که سراپا ندامت است. با چشم اشک بار ز پیشم چو می روی، سر تا به پای من غرق ملامت است. آفرین. شنوندگان گرانقدر، امیدوارم که این برنامه سبب ملال شما نشده باشد. با اجازه شما یاران وفادار به همراه شاعران گرامی خانم منیر طاها و آقایان ابراهیم صهبا، ابوالحسن ورزی، حسین سرفراز و گویندگان هنرور آقایان رضاییان، امیر نوری و هنرمندان شورانگیز فرهنگ شریف و کوروش سرهنگزاده شما را بدرود میگوییم و از خدا برای همه شما بهروزی و شادکامی میطلبیم. لبتان پرخنده و دلتان تابنده باد.